یه دزدی رو زمان امام عسکری تو صرافی گرفتنش. این بنده خدا اومده بود دیوار پشت صرافی رو سوراخ کرده بود و رفته بود تو صرافی، داشت پولا رو جمع میکرد، مأمورا ریختن گرفتنش. تا گرفتنش گفت نزنید، من گرفتارم، من شیعه امام عسکری ام، من از شیعیانم، گرفتار شدم اومدم دزدی. گفتن ما یه لطفی بهت میکنیم، میبریمت پیش خود امام عسکری، باید ببریمت حکومت، نمیبریمت. اگر آقا تو رو تایید کرد ما آزادت میکنیم. آقا دزد آوردن خدمت امام عسکری. خیلی جالب روایت. گفتن آقا ایشون میگه من از شیعیان شما هستم، ما این شیعه شما رو در حال دزدی گرفتیم. آقا فرمود والله دروغ میگه. طرف صداش بلند شد نه آقا به خدا من علاقه‌مندم فلانم. آقا فرمودن ایشون محب ماست، شیعه ما نیست. امام عسکری فرمود ان شیعتنا هم الذین یتبعون آثارنا و یطیعون فی جمیع اوامرنا و نواهینا فاولئک شیعتنا. شیعه ما کسیه که امر ما رو رعایت کنه، اون کارایی هم که ما گفتیم نکنه. تو چه شیعه هستی دزدی میکنی؟ شیعه و دزدی، شیعه و اختلاس، شیعه و کمفروشی، شیعه و دروغ. من خالفنا فی کثیر مما فرضه الله. اگر کسی تو همه واجبات خدا با ما مخالفت کرد، نماز که نمیخونه، خمس که نمیده، دروغ که میگه، غیبت که میکنه، خب چه شیعه‌ای میشه؟